دوستا وقما يقول سلام دي خياكي الروز فول كلو برف مزنا بزماتو مقدم کی یگو روز یگو بچه کسته ما تقریبا بچه کسته 12 13 یا 14 ساله این وتر بچه قد یک دنه همو کی پارو مومگی دازرگی کی برفاره کسته پس من قدم زو ما تونی در دروازه خانه کسته ټک ټک منه مگه ما میخواین ما کسته برفای شمور کسته صاف کنم خاص طور پر مو خانه تونه کی مطلب توالی مو درایوی خور کسته یا پیش خانه کسته برفای خور صاف نکده مو فهمند که یا که اونا کسته مصروف هستن یا این جگو کس است که ضعیف است دیگه باز اونا ضرورت داره که مثلا برف مرف را صاف کنه بس یا مو تر اینی روزایی که مثلا کسته گرمی هم شه که علفا کسته بسیار تیز کلان میشه بس ما د گلیامی گشته تو که پیش کدام خانه کسته علفایش کسته کلان شده بس بعض مو قصه است مگه یا که است اینا خانه والا کسته بسیار زیاد مصروف است یا که مثلا کسته اینجا گو آدم است که مثلا اونا ضعیف هستند خودونش کسته وقز توانایی نداره که فرمثال د گرمی یا فرمثال یک کلان علاقه کسته علفایش کسته کٹ کنه بس ما دروازه ټک ټک نامگه آیا می خاین مطلب ما کسته می علفایش مور کٹ کنم بس د بدلی زو کسته مطابق ریزه کسته پیسه کسته میگره بس پیشخانه از مو کسته اینجا فرمثال تاینه خانه کسته اینجا کاجای باکول است اونام کسته بعض اوقات منجی یک زمان کسته یک دن بچه بود مطلب نوجوان دیگه می 13 14 سال هم در صبحگاه میمد مثلا کسته 7 بجه تا 9 بجه اونا رو مدد میکرد مطلب سنگ ببار یا مثلا کسته باجری ببار گوالف کسته کنده اونا مثلا کسته همو چیزی کسته باغچی کسته که بلش کار میکرد مور کسته میخواست خوشنمایی کنه خودون چه ضعیف دیگه بزو د سر زنا کسته اون گفته این ترکن خب دیگه قصار کسته ما قد شما کسته چرمونم وجهش از خاطر ازی است که نرمالی ما ویدیوهایی که ازی پیش کسته جور کردم فوکس از ما کسته بلی مسائل قومی کسته و زیاتر کسته د سطحی آزرگی کسته بس مطلب یک چیز را کسته ما درو ریالایز منم که این چیزا کسته بسیار زیاد کسته زمان بر است و برای که تو مردم را کسته کنوینس کنی که اونا کسته یک جایی کار کنه اورم کسته ازره وری مردم کسته کم بسیار شاید ناممکن خونیه البته کسته شاید بسیار زیاد کسته زمان بر باشه و باید کسته ایره مسلسل تو گفته بوری و از تیز شاید کسته ذهنیت بدلیش نه دیگه مین وایل د اینچ کسته دمزی دور کسته بس مور خبر است که یک کلان حصه قوم از مو کسته از غریب مردم کسته از غریب طبقه کسته تعلق شسته نه بس اینچ کسته اون نوجوان دخترو یا اون نوجوان بچه که اونا کسته مثلی از اونایی که مثلا کسته که یکو خاندان است که مثلا خوب کنکشن در قدادمایی که مثلا صاحب کار هستن یا صاحب ثروت هستن یا فرمثال صاحب قدرت هستن مثلا کسته قدزناک هستن نتورکینگ ندارن یا فرمثال آدمی که زیاد دبار ندارن که مثلا کسته بریزنا کسته سرمایه فراهم کنه که مثلا یا بریزنا موقع کاروبار جور کنه یا فرمثال کسته مسئله موقع چیزه کسته برایش جور کنه موقع جای کار برایش کسته جور کنه یا اونار کسته بار ببره یا فرمثال همیتر کسته بزو دیگه اونا کسته نه اگو اکسیس کسته ده سرمایه دارن دیگه اونا کسته اونار کس سپورت منن دزی سینس مطلب کسته سپورت نه که مطلب خود خبری که تو که اگر غریب استه اولاد غریب استه یک از غریب خاندان مای بس مردما کسته تو را نمیتونه مطلب تو لازمی است که اونا کسته اعتبار نمونه که ده دیست یک سرمایه بیده یا فرمثال یک کاروبار که درو کسته میچله بس دیگه مثلا اگر تو غریب بودی بس تو خو لازمی است یک گلوک مردم کسته کنکشن نداره بس شناخته کی نداشتی بس تو اکسیزم نداره دو آدمایی که مطلب اختیار دارن یا فرمثال صاحب چیز هستن که تو را رفر کنه یا فرمثال بریز تو جای جور کنه یا مثلا کسته خلاصه کسته دیگه بنیادی چیزای کامیابی که مطلب تو ضرورت داره فرمثال مثل شناختگی مثل سرمایه مثل بس تو اکسس د کامیاب آدم هم نداری مثل ازی که مطلب تو رو گو کس
अगर هیچ حساب نمونه کم از کم تو یک صحیح گاید کنه مطلب من این فیلدی که اونا کسته کامیاب است خو خود خبری که تو اولاد غریب بودی خود از ناکست اکسیزم نداره که تو اکسیز داشته باشی و خوش نمایی که دید مطلب تو قد از اون کسته اسوسییت شنی خو خلاصه کسته همزول از کسته تقریبا راها کسته بند مونه دیگه یک گلی از یک چیز مونه برای دمای غریب کسته خودون چم خبر استین که مثلا تو میگه ما میخوانم باز من امتحان میدم شاید کسته گوجه گو پوزیشن کسته برای موازشن خو خودون چون خبر استین که این چیز هم کسته بسیار کم شده در زولی است که مثلا آبادی پهلاو شده در زولی است که مثلا کسته بچه کسته از منی گریجویشن من مثلا کسته اسکولیم خو یا تعلیم خو کسته ختم منه در زو مقدار کسته ملازمتا کسته اولی بلم نیسته بس خب برای از مطلب خوش قسمت از گلی از بدن که مطلب دروازه برای بار والا بود لیکن چانسی هر کس بار رفتم خو نیست ورم خوشم خبر استن خالم شما خبر استن که یک کلوکا قومای اسمو کسته برای 10 سال 15 سال کسته انتظار نمونی که پاکستان تا که مستن کسته بورن دیگه مثلا کسته دگو ملکی چیزا کسته بورن دیگه یک بلوگ از ناکسته اونتر خب مطلب نایک نصیب خوش قسمت مطلب موشه باز یک بلوگ شکسته تباله متر مطلب کیسایشی کارایش کسته متر منده باز امزو خاطر ما گفتم که برای دو مثال که ما مور زدم باز ما خاطر گفتم یک مشوره مطلب ما در دیل از ما مطلب در مطابق ذهن از ما که مثلا کسته برای که مطلب در نظر از ما که مطلب بسیار کار آمده مثلا یک چیزی که بچه به اولاد غریب راه گوشه است مطلب ما دینوان تجویز کسته پیش منم بس ما ایرم خبر استم که هر کس مطلبی کار کسته نمونه هم مطلبی کسته از وسی هر کس نیستم لیکن میتونه مطلب که قد بعضی قوما کسته میتونه کلیک کنه مثلا اگر زندگی یک انسان هم کسته ازی کلیک کنه یک انسان مطلب کسته بفهمه که هر خو اینی یک راه است در نظر از ما کسته مقصد امزی ویدیو کسته مطلب پرام شه خب پیش از اینکه ما مطلب برم در طرف اصل موضوع ما کسته میخوایم یک مثال دیگه هم کسته بیدم باز از بعد کسته موری طرف چیزا کسته شما شاید ما خبر نیم شما چی قصد باره زی شندین شما اگر گوگل کنین در نامی میس فیت مارکت کسته اگر شما گو میس فیت مارکت کسته سرچ کنین نمو که از نامش معلوم دارست میس فیت مطلب یک چیز است که از چیزا کسته از یک چیزی که مطلب قابل قبول است از یک استاندارد که قابل قبول است مطلب مطابق از استاندارد کسته که فیت نمای ایر کسته یک دنه بچه انډیا کستن شروع کردن ده این چی کسته رواج است مثلا این علاقه که ما مشنی گرد برچ کسته باغات است نه مثلا کسته قسکلو باغات نیه لیکن بعضی جای کسته بعضی باغات است مثلا بعضی میوه ها کسته علاقه از مو کسته زیاد سیو کسته موشه بز مطلب می تر کسته موسمی که مطلب سیو پخته موشه بز باغا کسته دروازه خواز نه برای مردم بز مردم مور مثلا تو پیسه میدی بزور دولی گرفته بزور کسته مثلا یا مثلا سیو است یا مثلا چری یا بلوبری یا مطلب کسته همو تایپی مطلب میوه کسته تو کی جمعنی ور کسته فر مثال اگر تو سیو کی جمعنی تو اپل پیکینگ مگه مطلب کی د اپل پیکینگ گرفت تو کدت خو مثلا کسته او چیزی کی د مارکیٹ مرسه خو تمام سیوا استاندارد والا نه موش کی مطلب نه داغ داره کلر شم برابر مزه شم برابر سایز شم برابر تمام چیز برابر بزو تو مطلب یه ابزرو که کلان حصے سیو نه صرف سیو مطلب هر پرودیوسی که مطلب تو میگیری هر سوزی که تو میگیری فر مثال کسته هر میوه که تو مثلا کسته تو منی مثلا هر سبزیجات که تو منی یک بسیار ریزه سیکشن کسته منی مارکت مایچر کو پرفکت دیگه هر چیزی کلر شی مزه شی سایز شی دیگه تمام چیز کسته برابر کسته اونایش که مطلب مسفیت است اونایش که مطلب سایز شی ریزه یا باریک یا مثلا کسته یا گوجایش کم داغ است مثلا پرفکت خورده میشه پخته میشه قابل خوردن است قابل استعمال لیکن اینطرست که او بریزی که برای گاهک که مطلب چی می گاهک که متوم گار چیز پرفکت باشه دیگه مطابق از اون نیست نه بزمزو خاطر کسته اونار منی مارکت کسته نمو برای وزنار کسته سودا نمیشه بزو د بنیاد مزو کسته کسته مو ایدیا گرفت بزو گفت خو مینر کسته ما میتن کاروبار جوړ کړ بزمزو خاطر بنیاد بزنس از چی شد که مطلب تبلیغات شروع کرد یار یک گلو کی سیزی خوراکا کسته درو ضایع میشه این هر کس مو باید از ضایع شدو بچاو کنی دیگه این مثلا اگر شما میخواین تا مسفیت والا سوزیا یا میوار اگر شما بخرین مو کس دان خانی شم کس تو دیلیوری منی مطلب هوم والا کس دیلیوری منی
بزو زمان که کووید امات شما خبر هستین کووید که امات بزی کنسپت از بسیار کامیاب شد که گلوک مردم کست تامی دخانیخ بود دخانیخ کست برو بدر نمیشد خوراک را کست آنلاین آردر میکرد که دخانیش کست بایره بزوم کست یک کاروبار ازی کست بسیار زیاد پیلام شد بزی کست مثل امزیوری سیمیلر کاروبارای دیگه که بود اونارم کست میخره دیگه امروز کست کاروبار ازو که صرف از یک ابزرویشن کست از یک مشاهده شروع شد امروز کست قیمت کست تقریبا $2 بیلیون است دیگه یعنی سایزی بیزنس کست خب ما مثالی اولتای ریزر دادم که مطلب ما دان خانه مثلا که برف میزنه تو نه خو خانه است که کست برفش صاف نشده تخت نه یا فر مثال کست گرمیا که مشه تو نه علفا است که دراس است تخت نه خانه میخوای علفای تر کٹ کنم میخوای کست برای تو برف تو صاف کنم یا ابزرویشن ان مسفت کست تو خینی مثالا ما خاطر زید دادم که اینا کست او مثال است که مطلب تو بنیاد یک کاروبار کست جور میشه اولاد غریب دیگه تو خود چه ما که گفتم که تو نه نتورک داشته باشی نه تو شناخته داشته باشی نه تو گایدنس داشته باشی نه پس پشت سرمایه باشه دیگه مطلب نتورک از خاطر زما گبایش میزنم که تو گو کار کنی تو اول موقع کار ملاو شونه که تو تجربه حاصل کنی دیگه اگر تو موقع کار ملاو نشنه تو تجربه حاصل نکنی تو د زو بنیاد نو ایدیا سپیش تو چطور باید مطلب تجربه سپیش تو چطور باید تو چطور میتونی کسته نه چیزا کسته او لوازماتی چیزا که تو برای کار داره تو برای کاروبار داره یا فرض مثال تو برای ملازمت داره خود می چیز هست دیگه تو بس برای خود نام خود جور نمیتونی دیگه تو برای خود یک پورتفولیو اکسپریانس خود جور نمیتونی که مثلا کسته تو د بنیاد از مردم کنوینس کنی که یارو پیسې خور اعتبار کنه فرض مثال سرمایه اعتبار کنه نام خور اعتبار کنه کسته دیگه اینی چیزا کسته خب به هر حال دیگه نالی برای اولاد غریب کسته چیز اهم است دیگه نالی مثلا اگر تو یک اولاد غریب است یک دختر غریب است ما خودم یک اولاد غریب هستم دیگه برای اولاد غریب کسته دو چیز بسیار بسیار کسته اهم است یک کسته ذهن شی دماغ شی مغز شی کسته یک کسته جسم شی کسته تاکه تو سلامتی جان تو است تاکه سلامتی جسمی کسته تو داره تو اهل کار است تو کسته میتونی کسته مسائل خور کسته حل کنی قد مسائل خود جنگ کنی اگر تو صحت تو پیش رفت بس تو کسته رفت دیگه همزو خاطر کسته همی صحت که داره باید کسته تو اول قدرش کنی خیالش بیلی و دوم کسته دماغ کسته خوبیش یه ترسته که امور لیمیتیشنی که تو د اکسترنل والا تو داره نه این الفر مثال تو نتورکینگ والا یا شناختگی والا یا پیسه والا کسته یا تجربه والا کسته اینی چیزا را کر تو که نداره او محدودیت تار که تو داره مغز کسته گو محدودیت کسته نداره بزنال کسته مزو خاطر اگر تو کسته اگر ما اولاد غریب باشم ما اگر سر نو کسته استارت کنم ما کسته از پشت چیز کسته میگشتم از پشت مسائل کسته میگشتم از پشت تورم خو کدام کسته مسائل است من معاشره کسته چیز مسائل است خود خبری که هر مسئله که تو حل کنی کسته او کسته بنیاد یک کاروبار است بنیاد یک چیز کسته هر چی قصد تو کټه مسئله حل کنی اون قصد کټه کاروبار اون قصد کټه ریوارد است نه بزمزو خاطر کسته برای اولاد غریب کسته در نظر اگر ما باشم کسته ما چیکارم ما میگم کسته او مسائل کسته خاص طور پر در معاشره که مسائل است د جایزی که او شکایت کنه که یار اینی مسئله حل نمیشه او کسته د جای شکایت کدو کسته او مسائل را کسته د عنوان چیز تو مونه د عنوان یک خزانه تو مونه خو اگر ما این مسئله را حل کردم یه خوب بسیار کټه دروازار کسته برای موازنه کسته بسیار مواقع کسته برای موازنه بزمزو خاطر او در جایزی که مسائل را د عنوان یک هردل تو کنه مسائل کسته د عنوان چیز تو مونه د عنوان خزانه کسته تو مونه بزمزو خاطر کسته از پشتی مسائل کسته تو میگشتی خو تو نی مسائل کدام مسئله است بس کدام پاسیبل حل چی است تو از پشتی حل چی میگشتی تو حل چر کسته تلاش بس اینالی کسته برایزی که تو حل چر تو باید تو کنی باید دیگه اینی چیزا کسته قابلیت است که د بنیاد ذهن است تو خو کلوب مسائل است حل چی بسیار کسته ساده لیکن مردما کسته ور ساده کدو کسته برایش چیز است تو خاطر تو باید حل مسئله پیدا کنی
حل ساده ترین حل شرکت تو پیدا کنی و از او بعد کسته تو از او کدام کلان خوبی کسته که تو باید دور کسته کمیونیکیت بتنی قد مردم کسته چر که اگر تو یک مسئله تو پیدا کردی و حل شر تو پیدا کردی تو ده حد خود تو بود د درد نمخره تو کسته باید دور کمیونیکیت کنی زو خاطر تو باید یک ارچ قصدو افکتیو کمیونیکیتر بودی امو قص کسته برای تو خوب ارچ قصدو زیاد ویزیبل شد کسته چی مردم آمدی هرچ قصد که مردم خبر شد از مو کسته امروز 4 جولای است دیگه مثلا کسته چه روزی آزادی امریکا کستم زو خاطر مردم کسته اولتای ریزه کسته اینا پتاخی میزنه خب بخشش باش از اولی از کس معذرت میخوایم از مو کسته ماه محرم است ما تسلیت میگم تمامی مردمایی که محب اهل بیت هستند خب به هر حال واپس کسته موری طرف تاپیق کسته خب اینال کسته اگر تو مسئله کسته ساده کدوشی و او کسته پراپر کمیونیکیت کدوشی نه پوریز نه کسته چیز است نه پوریز نه کسته اسکیلز است پوریز نه کسته د بنیاد یک ذهنیت کسته ما دیگه خب اینالی کسته توم گیاره یه خو مسئله پیدا کدو بریزو کسته سوچ کدو دوباره خواندو دوباره پرسان کدو بریزو حل چی تلاش کدو یک بلوک وقت میخوای خو یک بلوک مو چیزام شی بس لازمی نیست که مثلا کسته تو یک مسئله پیدا نی تو کوشش نی تو ناکام میشه دیگه مسئله پیدا نی تو کوشش نی تو ناکام میشه دیگه هر ناکامی بس خوبی زیگبی است نه که هر تو که از پشت مسئله کی میگشتی امی که تو سوچ منی خود سوچ کدو تو ریسورسفول جور نه دان فرم مثال اگر تو سوچ کدی خوب صلاحیت سوچ کدو اعتماد سوچ منطقی شد دوباره کرش قص سوچ نه قص که ذهن تو وسیع میشه اون مقص کست تو یک کارآمدتر آدم جور میشه مقص کست تو شخصیت تو کست جور میشه بس هر چی قصد تو از پشت مسائل که تو موری تو حل چی کس پشت موری تو مثلا کس بریزی تو باید پلین کنی تو باید کس مسئله کس دیفاین کنی تو کس باید دور کس بریزی تو پلین کنی بس تو بیگشتی خو ما کس حل زیر چطور میتونم کی قد از ما مدد میتونه یا ما تناخ میتونم پروتوتایپ زیر کس چطور جورنم ورد ریزه بنیاد ما کس چطور اینا تمام زیک تو پلینینگ منی تو حل شر تلاش منی تو اگزیکیوت منی کس چیزای زو تو کمیونیکیت نقد مردمای نه تمام ات اسکیلز است که یقین کو تور د هر جای که تو بوری تور کسته کامیاب میشه تو چای که د میدانی تعلیم بوری تو د میدانی منی فوج بوری تو د منی کاروبار بوری منی سیاست بوری خلاصه کسته تو منی هر فیلد که تو بوری تمام نمزی چیزا که ما تو میگم سوچ کدو مسئله پیدا کدو حل مسئله کسته سوچ کدو پشت گشتو کسته خودون نه کسته شخصیت تر جور نه هر بیشک یک مسئله تو پیدا کنی تو دوباره تلاش کنی بیشک تو کامیاب هم نشنی بعضیم تو شخصیت تو نکار پیدا میشه من شخصیت تو ریفاین میشه شخصیت تو بهتر میشه چرا ما دروم گم شخصیت بهتر میشه چرا کی ذهن تو وسیع میشه تو مسائل پیدا کدوش پیدا نه حل شرکت پیدا کدو شروع منی مردم کمیونیکیت کدو منی گشتو شروع منی تمام این چیزا که بسیار بسیار اهم چیز است تو اگر قدزی ذهنیت منی دنیای ساینس هم بوری کامیاب تو منی دنیای کاروبار بوری سیاست بوری ما دغه خو ریپیټ نو لیکن واقعا کسته بزمزو خاطر د نظر از ما واپس سمری گپ خوره در بگم برای یک بچه غریب برای یک دختری غریب از تمام کټه کلان ترین سرمایه شکسته و ذهن شسته و سلامت جسم شسته و اگر ذهن خور کسته امزی علا که ما گفتم که اینی ذهنیت بدر کنه اینی ورلد ویو بدر کنه که یار ما کسته مسائل را کسته دینوانی خزانه کسته توغنه دینوان ازی که مطلب کلید است چاپی است که دروازه رو برای تو وازنه اگر تو قد ازی ذهنیت کسته اینی ذهنیت پیدا کنی یقین کو تو کسته میتونی کسته زو کده که تو دمانی کو خاندان پیدا داشته باشی که اونها یک کانکشن داشته باشه خاندان داشته باشه که اونها پیسه داشته باشه نام داشته باشه یعنی افر مثال خاندان تو پیدا کنی که اونها آلریدی صاحب علم باشه صاحب چیز داشته باشه یقین کو تو از اونها کده هم کسته تو میتونی بهتر شنی چرا اینی چیزایی که ما تو درو میگم این کسته تو خاندان تو دادن میتونه تو را که بابی دادن میتونه خوار برات و کاکا مامای تو قوم رشته دار
ذهنیت. این ذهنیتی که تو باید خود انسان کسته ایر کسته جور کنی. امید دارم که مستنی پیغام از ما کسته برای نوجوان بچه و دخترو کسته برسه انشالله کسته و اونا کسته دبریزی کسته بیشن غور فکر کنه. خب بازم اگر در نظر شما کسته صحیح مشوره نیست یا شما بهتر ایده دارین یک فر مثال دیگه سوال دارین، دیگه تجویز دارین، دیگه تنقید دارین، از ما کسته ضرور برسنین. ما خوشحالم شما. یک جهان تشکر.